معمولاً وقتی میریم خونه مادر بزرگمون هم قراره کلی به ما خوش بگذره، هم مادر بزرگمون از دیدن ما خیلی خوشحال میشه. ولی پرونده امروز داستانش فرق میکنه. دارکتر و ترسناکتر از تجربه های شخصی ما توی خونه مادر بزرگامونه. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. بریم سراغ پرونده امروزمون که در یکی از شهرهای آمریکا اتفاق میفته. ما در روز جمعه 14 سپتامبر در سال 2012 هستیم. مادر یک پسر تینیجری با پلیس تماس میگیره و گزارش مفقودی پسرش رو اعلام میکنه. پسرش سابقه فرار از خونه رو چند بار داشت و بار اولی نبود که بچهش از خونه فرار میکرد. حالا یه وقتا یا از خونه میزد بیرون، به خانواده‌اش خبر نمیداد، به مادرش چیزی نمیگفت، یا بی خبر میرفت خونه دوستاش میموند و خب توی هیچ کدوم از این از خونه بیرون زدنها به مادرش خبر نمیداد. هر وقت که دلش میخواست برمیگشت. حالا اسم این پسر بازیگوشی که انقدر به نظر تینیجر مشکل داری میاد چی هست؟ آنتونیو باربو. آنتونیو توی خط زمانی که ما هستیم فقط 13 سالشه و خب وقتی ما راجع به مفقودی یک پسر 13 ساله صحبت میکنیم یعنی اینکه میزان آسیب پذیری این آدم در جامعه وقتی مفقود میشه بالاتر میره. مادر آنتونیو به پلیس میگه که این پسر سابقه فرار از خونه رو چند بار داشته، اما دلیلی که این بار نگران شده بود این بود که همونطوری که اشاره کردم آنتونیو مثلا میرفت خونه دوستاش میموند یا بعد از 2-3 روز برمیگشت خونه، اما الان چند روز گذشته بود و هیچ خبری ازش نشده بود. مادرش با خودش فکر میکرد که احتمال خیلی زیاد این بار دیگه یک اتفاق جدی براش افتاده. از اونجایی هم که این پسر 13 سالشه پلیس تلاش میکنه که پرونده رو خیلی سریعتر و جدیتر ببره جلو. اما حالا من میخوام به شما بگم آنتونیو کجا بود. آنتونیو خونه مادر بزرگش بود. در پرانتز من یه چیزی رو بهتون بگم. یکی از شخصیت‌های اصلی که ما در این پرونده می‌خوایم راجعش صحبت کنیم مادر بزرگ آنتونیوه. اما چون مادر اینجوری یه سری طولانی میشه، من همون مادر بزرگ آنتونیو تا انتهای پرونده جایی خواستم نسبشو بگم اینجوری صداش میکنم. مادر آنتونیو نمیدونستش که به جای پسرش باید نگران مادرش باشه. اسم این خانوم باربارا اولسن بود، 78 سالش بود و یک مقدار بریم بیشتر از باربارا براتون بگم. باربارا متولد جولای سال 1934 بود، توی همون ایالت متولد شده بود. 3 تا بچه بودن، یکی باربارا و 2 تا دیگه از خواهرهاش که خیلی همین 3 تا به هم نزدیک بودن، یعنی خاله های مادر آنتونی. باربارا بعد از اینکه درسش رو توی دبیرستان تموم میکنه با یک آقایی به نام وزلی ازدواج میکنه، یک پسر به نام استیون و 2 تا دختر به نامهای جودی و جوی به دنیا میارن. جودی همین خانومیه که در پرونده امروز مادر آنتونیه، همین خانومی که با پلیس تماس میگیره و اعلام مفقودی پسرش رو میکنه. باربارا آدم خانواده دوستی بود و خب خانواده بزرگی هم داشت دیگه، یعنی تا سال 2012 8 تا نوه و 2 تا نتیجه داشت که اتفاقاً همشون رو دوست داشت و زمان زیادی رو باهاشون میگذروند. از این مادر بزرگای واقعاً گوگولی بود. همسر باربارا وزلی به یک سنی رسیده بود که متاسفانه درگیر آلزایمر شده بود. برای همین وزلی رو گذاشته بودن در خانه سالمندان و باربارا توی خونه خودش تنها زندگی میکرد. ما بریم به صبح روز سه‌شنبه 18 سپتامبر سال 2012. این روز سه‌شنبه مثل تمام روزهای دیگه جودی منتظر مادرش بود که بهش سر بزنه. از صبح میگذره، نزدیک ظهر میشه و میبینه از باربارا خبری نشده.
جودی کم کم نگران میشه. فاصله خونه جودی و باربارا فاصله زیادی نبود و باربارا همیشه عادت داشت که هر روز در همون ساعت بیاد به جودی سر بزنه. اگر یه وقت به دلیلی نمیتونست بیاد سر بزنه، تماس برقرار میکرد با جودی و خب الان تماسی هم با جودی نگرفته بود. جودی خودش شروع میکنه با باربارا تماس گرفتن. چندین و چند بار به خونش زنگ میزنه اما میبینه که باربارا اصلا تماسهاش رو پاسخ نمیده. خب جودی خیلی بیشتر نگران میشه. میگه که اوکی، بذار برم خودم به مادرم سر بزنم. بالاخره سنش بالای 78 سالشه. شاید یک اتفاقی براش افتاده باشه. مسیر هم همونطوری که گفتم کوتاه بود دیگه. خونه‌هاشون خیلی نزدیک هم بود و این پیاده روی و سر زدن جودی به مادرش چند دقیقه بیشتر طول نمیکشه. میره دم خونه مادرش. بعد از چند دقیقه میرسه، میبینه که ماشین مادرش اونجا نیست. پس پیش خودش میگه اوکی، احتمالاً برای باربارا کاری پیش اومده، سوار ماشینش شده رفته، حالا کارش رو انجام بده و برمیگرده. اما یه چیزی ته ذهنش، ته وجودش میگفتش که همچین شرایطی خیلی عاد و عجیبه. مادر من هیچ وقت آدمی نیست که در حالی که با من قرار داره سوار ماشینش رو واسه خودش مثلا بره، یهو در طول روز چند ساعت ازش هیچ خبری نشه. اگه بخواد این کارو بکنه بلا استثنا به من زنگ میزد توی یه تلفن 30 ثانیه‌ای 40 ثانیه‌ای، میگفت مثلا من دیرتر میرسم امروز پیشت، جایی کار دارم. ولی مادرم این کارو نکرده. با اینکه 78 سالش بود باربارا، اما حافظه بسیار خوبی داشت. میره نزدیک گاراژ میشه جودی و میبینه که در گاراژ تا پایین اومده، بسته شده اما قفل نیست. در گاراژ رو میکشه بالا و با بدترین صحنه عمرش روبرو میشه. جودی در گاراژ رو بالا کشید و بلافاصله با یک جسد که لای پتو پیچیده شده بود، با یک پتو کاور شده بود، مواجه میشه. بدن بیجون باربارا غرق در خون افتاده بود وسط گاراژ. جسد توی وضعیت عجیبی بود. یک کیسه پلاستیکی دور سر جسد با یک کمربند پیچیده شده بود. توی کیسه کلی خون بود، روی کمربند پر از خون بود و واقعا صحنه وحشتناکی بود. وقتی جودی در گاراژ رو بالا زد و دیدش که مادرش توی همچین وضعیتی، شروع میکنه به فریاد زدن. ناخودآگاه یک جیغی میکشه و خب یکی از همسایه‌ها صدای جودی رو میشنوه. اتفاقا این همسایه هم جزو همسایه‌های نزدیک بود به جودی و باربارا. بدو میاد، خودش رو میرسونه پیش جودی و اون هم خیلی شاک میشه وقتی این صحنه رو میبینه. جودی سریع با 911 تماس میگیره و این در حالیه که همسایه هم کنارش وایساده. بریم تا یک بخشی از این تماس 911 رو با هم گوش کنیم و مجدد برگردید پیش من. Please send an ambulance and the police. My mother is laying in the garage and there's a lot of blood and there's a blanket over her head. There's a lot of blood. How did the blanket get over her? I have no idea. And how old is your mother? She is 78. And is she breathing? I don't know. I can't look. The blanket is over her head and I can't look. Okay, who's there with you? Oh, God, the neighbor. Okay, can the neighbor check if she's breathing? Oh, You don't have to go and look. You don't have to go. If your neighbor can just go and check if she's breathing. Okay. برای دوستانی که تصویر رو تماشا نمی‌کنن و فقط دارن صدای من رو میشنون، یک توضیح کوچیکی بدم. جودی با 911 تماس گرفته بود. خیلی توی این تماس ترسیده. به اپراتور توضیح میده که اومده جسد مادرش رو لای پتو پیچیده شده پیدا کرده. اپراتور ازش میخواد که بره نبض مادرش رو چک کنه، ببینه که آیا مادرش هنوز زنده است یا نه، نفس میکشه یا نه. و جودی میگه که واقعا نمیتونم برم و مادرم در حالی که توی این وضعیت نبضش رو چک کنم. اپراتور بهش میگه که خیلی خب کسی پیشته؟ میگه آره، یکی از همسایه هامون اومده. میگه میشه از همسایه بپرسی که میتونه نبض مادرت رو چک کنه یا نه؟ و همسایه میره تا نبض باربارا رو چک کنه، اما خب متاسفانه باربارا از دنیا رفته بود. پلیس به سرعت خودش رو میرسونه به صحنه و تحقیقات در مورد پرونده قتل باربارا شروع میشه. اولین کاری که نیروهای پلیس میکنن، میرن سراغ دوربین‌های مناطق اطراف، دوربین‌های امنیتی. حالا چه دوربین‌هایی که خونه خود باربارا داشتش، چه خونه‌های اطراف، جاهایی که دوربین‌ها اکتیو بود.
فیلم ها رو چک میکنن و تو همون چند ساعت اول متوجه 2 پسر نوجوان توی تصاویر دوربین ها شدن. این 2 پسر کیا بودن؟ آنتونیو و دوستش نیتن. پلیس بهشون مشکوک شد چون که توی تصاویر هیچ مهاجم یا شخص غریبه، هیچ کس دیگه‌ای دیده نمیشد دور و بر خونه باربارا باشه. پس هر دوشونو میخواد برای اینترویو کردن. یادتون نرفته دیگه، اول پرونده گفتیم که آنتونیو یا حالا همون آنتونی از خونه فرار کرده بود، مادرش گزارش مفقودیش رو داده بود و خدمات اجتماعی و پلیس داشتن دنبالش میگشتن که این بچه مفقودی رو بتونن پیدا کنن. اتفاقا از طریق همین CCTV ها میتونن ردش رو بزنن، پیداش هم میکنن، دستگیرش میکنن. حالا دستگیر که نه اونجوری که مثلا دستبند بهش بزنن، اما خب مجبور بود سوار ماشین پلیس شه و بره به پلیس استیشن. اما آنتونیو از دستگیر شدنش اصلا سورپرایز نشده بود، اصلا تعجب نکرده بود. میدونید چرا؟ چون که با خودش فکر میکرد خب من چند روز خونه رو ول کردم، ترک کردم، مادر من دوباره به خدمات اجتماعی خبر داده و الان هم به خاطر فرار من از خونه منو دستگیر کردن دیگه. میبرنش توی اتاق بازجویی و بازجوش ازش میپرسه که میدونی برای چی اینجایی؟ میگه که خب چون از خونه فرار کردم. بهش میگه که میدونی چه اتفاقی برای مادر بزرگت باربارا افتاده؟ آنتونیو خیلی بیمیل، خیلی سرسری میگه نه. باز دوباره بعد از چند ثانیه سکوت از پلیس میپرسه که چی شده، چه اتفاقی افتاده. کاراگاه جواب سوال آنتونیو رو نمیده. در عوض ازش میپرسه آخرین بار باربارا رو کی دیده بودی؟ آنتونیو میگه آخرین بار باربارا رو 1 ماه پیش دیده بودم. کاراگاه دوباره جزئی تر و دقیق تر سوال میپرسه. بهش میگه اوکی، آخرین بار کی رفته بودی خونه باربارا؟ آنتونیو گفت آخرین بار 2 ماه پیش رفته بودم اونجا. رفته بودم خونش، یه سری برگ داخل گاراژش جمع شده بود، جلو در گاراژش در واقع جمع شده بود. اینا رو میخواستم کمکش کنم براش جمع کنم. ازش میپرسن که ویکند کجا بودی؟ یعنی تو همون تایمی که حدس میزدن قتل اتفاق افتاده. خیلی سربسته و مبهم جواب داد و بی حالتی که همینگار میخواست بپیچونه، دلش نمیخواست جواب بده یا خوب به خاطر نداشت. میگه احتمالاً پیش یکی از دوستان بودم. حالا کدوم دوستش یادش نبود. چی کار میکردن با هم؟ میگه دقیق یادم نیست. بهش میگم ببین اینجوری نمیتونی سربسته جواب بدی. تو برای مسائل جدی اینجا هستی، پس اسم اون دوستی که پیشش بودی رو به ما بگو. و دیگه این بار آنتونیو بعد از کم فکر کردن، یا بهتره بگم تظاهر به فکر کردن، میگه که اسم دوستم نیتن بود. پلیس نیتن 13 ساله رو هم میشناخت دیگه، هم توی CCTV دیده بود نیتنو، هم روز قبل رفته بود و در حضور مادر نیتن باهاش بازجویی انجام داده بود، با نیتن صحبت کرده بود و آنتونیو از این موضوع خبر نداشت. حالا صحبت پلیس با نیتن چجوری بود؟ از نیتن میپرسن که آخرین بار کی آنتونیو رو دیدی؟ کی با آنتونیو بودی؟ همون روز قبلش که رفته بودن باش صحبت کنن. و نیتن میگه که دیروز توی یکی از خیابونایی که نزدیک خونشون بود همو دیدیم و ویکند و حتی دوشنبه رو هم با هم گذروندیم. بعد اینجا نیتن تلاش میکنه یک داستانی تحویل پلیس بده که پلیس خیلی خریدار این داستان نبود. اما حالا داستان نیتن چی بود؟ میگه که من و آنتونیو قرار بود همو ببینیم و راجع به یکی از دوستامون که خیلی برامون مشکل به وجود می آورد و تا حالا چند بار مزاحم ما شده بود صحبت کنیم و یه پلنی بچینیم که نذاریم دیگه این آدم مزاحممون شه. پلیس میگه که یعنی چی؟ چه آدمی؟ چه مزاحمتی براتون به وجود می آورد؟ نیتن میگه این دوستمون 4 بار بدون اجازه ما وارد خونه هامون شده بود، وسایل مختلف رو از ما دزدیده بود، حتی 1-2 بارم یواشکی وارد خونه مادر بزرگ آنتونیا شده بود. آنتونیا اینو فهمیده بود. ببینید یه جورایی داره پلیس رو هدایت میکنه به اینکه اگر تو خونه باربارا شما چیزی پیدا کردید، مثلا جسد یا لوازم مفقودی یا صحنه عجیب غریب، احتمالاً کار این دوستمون بوده. حالا این دوست خیالی کیه؟ اسمش و خاطرش نیست.
پلیس با صبر و حوصله از اونجایی که واقعا با یک کودک طرف دیگه، واقعا یک شخص 13 ساله سن و سال زیادی نداره، متوجهش میکنه که ببین اوکی حرفات درست، اما چیزهای دیگه ای نیست که بخوای واسه ما تعریف کنی، مثلا یه ذره بیشتر فکر کن، چیزی رو از قلم ننداختی. و بالاخره نیتن شروع میکنه اصل داستان رو تعریف کردن. مادرش هم پیشش بود، مادرش هم داشت تشویقش میکرد که نیتن هر چی میدونی رو به پلیس بگو، اگر دروغ بگی بعدها خیلی بدتر میشه برات. کاراگاه از نیتن میپرسه که میتونیم از کفشات عکس بگیریم و نیتن با میل و رضایت خودش و مادرش قبول میکنه. از کفشاش عکس میگیرن و میخواستن با اون رد کفش هایی که توی صحنه جرم باربارا پیدا کردن این رد کفش ها رو مقایسه کنن. مجدد کاراگاه به نیتن میگه که ببین نیازی نیست تو برای دوستت کاور اپ انجام بدی، نیازی نیست ازش حمایت کنی. اگر چیزی داری که بخوای به ما بگی بهتره که همین الان بگی. اگر بعداً ما خودمون توی تحقیقات متوجه شیم خیلی بدتر به ضرر تموم میشه. بعد شروع میکنه یه سری چیزهایی که خودشون توی این چند روز تو تحقیقاتشون متوجه شده بودن رو به نیتن رو میکنه. مثلا میگه که ما میدونیم شما 2 نفر یه سری کارا رو با هم میکردید، یه سری جاها با هم میرفتید، ما میدونیم شما 2 نفر خیلی با هم صمیمید. عکس ها رو هم اگر دقت کنید این 2 نفر خیلی قیافشون شبیه همه، یعنی از این best friend forever بودن، همچین فازی بود بینشون که قیافه هاشون رو هم شبیه هم درست کرده بودن. گفتیم که کاراگاه یک مقدار نیتن رو با سیاست و با حوصله و نرمی تحت فشار قرار میده تا نیتن بتونه به واقعیت‌ها اعتراف کنه. نیتن هم قبول میکنه، ولی از پلیس میخواد که اعترافاتم رو به جای اینکه بهتون بگم روی کاغذ بنویسم. یک کاغذ خودکار بهش میدن و نیتن این جمله رو روی کاغذ مینویسه که اون از هی استفاده میکنه، یعنی یک شخص مذکر. مادر بزرگش رو کشت و منم همراهش بودم. یه اودیویی هست که راجب صدای گریه نیتن و صدای پلیسه که داره در مورد حق سکوتش بهش میگه، در مورد حقوق میراندا بهش میگه. بریم یک بخشیشو گوش کنیم و باز برگردین پیش من. Can understand with what you wrote down. You're very scared. Yeah. And because you wrote that down, Nate, I want to be able to read Miranda rights to you. You understand what I'm saying? Yeah. Seeing that you have these rights, are you now willing to answer questions or make a statement? Yeah. I know you wrote that down, and maybe you wrote it down because you didn't want her to hear that. Is that why you wrote that down? Okay. حالا داستان چی بوده؟ بریم تا با هم مرور کنیم. نیتن و آنتونیو داشتن چند روز پیش در مورد این صحبت می‌کردن که پول لازم دارن و اینکه این پول از چه طریقی، از چه راهی میتونن تامین کنن. آنتونیو گفت که میدونه از کجا باید این پول رو به دست بیارن و ساجست کرد که باید بریم از مادر بزرگ من پول رو بدزدیم. نیتن بهش میگه خب اگر بریم سراغ مادر بزرگت و دزدی کنیم که ما رو میبینه، به پلیس گزارش میده. برای همین آنتونیو گفتش که واسه همین بعد از دزدی قرار اون رو بکشیم. نیتن این حرف آنتونیو رو خیلی جدی نمیگیره. فکر کرد که آنتونیو داره شوخی میکنه، چون این مدل شوخی کردن ها و جوک های تاکسیک تعریف کردن بخشی از شخصیت آنتونیو بود. خیلی دارک بود، سمی صحبت میکرد. با خودش فکر میکرد که داره پر و بال میده به قضیه، ما فقط میخوایم بریم و مادر بزرگش دزدی کنیم. برای همین قبول میکنه. نیتن از مادرش میخواد که اونا رو ببرن خونه باربارا. به دروغ به مادرش گفته بود که قرار خونه باربارا چند تا از دوستامون رو ببینیم. مادرش هم از اونجایی که باربارا رو میشناخت و خب رفت آمده خانوادگی داشتن قبول میکنه. با ماشینش نیتن و آنتونیو رو میرسونه خونه باربارا. جلو در خونه باربارا یه چند متر مونده بود برسن. پیاده میشن. نیتن به مادرش میگه که ما دلمون میخواد این یه تیکه رو پیاده بریم. مادرش هم قبول میکنه. پیاده میشن. وقتی که میبینن مادرشون رفته نمیرن وارد خونه بارباراشن. از بغل درختای کنار اون محله عبور میکنن و میرن اون پشت قایم میشن تا پلنشون رو بتونن پیاده کنن.
خب طبیعتاً وارد خونه مادر بزرگ آنتونیو میشن و بعد هم قتل اتفاق بیفته. اما ما یک لحظه نیتن رو همینجا بذاریم کنار و برگردیم به اتاق بازجویی با آنتونی. پلیس تلاش داره که با آنتونی صحبت کنه، ازش اعتراف بگیره و توی این پوینت آنتونیو نمیدونه که نیتن آلردی به پلیس اعتراف کرده و داستان رو تعریف کرده. واسه همین داستانی که حالا میگه متفاوته و بریم اون رو بهتون بگم. میگه ما روز یکشنبه با نیتن ماشین مادر نیتن رو برداشتیم و یه ذره توی محله شروع کردیم به رانندگی کردن و گشت زدن. در نظر داشته باشید ما داریم از 2 پسر 13 ساله صحبت میکنیم. 2 پسر 13 ساله‌ای که حتی خیلی هم درشت اندام نیستن، هیکلشون کوچیکه و تصور این که از پس رانندگی بر بیان یک مقدار دور از ذهن این پسرها، اصلا رانندگی بلد نیستن. آنتونیو سوای دروغ گفتن، سوای این که داره یک خط زمانی دروغ، یک داستان دروغی رو به پلیس تحویل میده، تلاش داره که توی این دروغ شعاف هم بکنه به پلیس ها که آره میدونیم مثلا ما با اینکه 13 ساله ایم ولی رفتیم رانندگی کردیم، مثلا اون اطراف چرخیدیم، یه همچین حالتی. کاراگاه با آنتونیو میگه که توی فوتیجای دوربین ما شماها رو اطراف خونه باربارا دیدیم، درباره این فوتیجا چه توضیحی داری بدی؟ با آنتونیو میگه که نمیدونم، توضیحی ندارم بدم. کاراگاه اونجا بهش میگه ببین مادر بزرگت به قتل رسیده. ولی آنتونیو بعد از شنیدن این حرف حتی هیچ تعجبی نمیکنه، هیچ ایموشنی از خودش بروز نمیده. حتی از پلیس نمیپرسه که مثلا واقعا چطوری به قتل رسیده، چی دارید میگید، یا یه ذره 4 تا میدونید وقتی شما بشنوی که یکی مثل مادر بزرگت به قتل رسیده، شما حتی راجع به یک غریبه بشی، مثلا همسایه بغلیمون به قتل رسیده، ناخودآگاه میپرسی که چه جوری به قتل رسیده. آنتونیو اصلا همچین سوالی رو هم نمیپرسه. پلیس بهش میگه برات عجیب نیست بدونی؟ برات عجیب نیست؟ ناراحت نیستی راجع به این که مادر بزرگت به قتل رسیده؟ و آنتونیو میگه من خیلی رابطه صمیمی با باربارا نداشتم. در حالی که این حرفش هم درست نیست، چون همونطوری که گفتم باربارا با تمام نحوه ها و نتیجه هاش بسیار صمیمی بود. پلیس با آنتونیو میگه ببین ماشین باربارا دست ماست و ما داریم روش تحقیقات انجام میدیم. میخوایم بدونیم که آخرین بار تو کی سوار ماشین مادر بزرگت شدی؟ آنتونیو میگه من فکر میکنم آخرین بار 4-5 ماه پیش بود سوار ماشینش شدم. یه فوتیجی از آنتونیو و نیتن دست پلیس هست که توی رستورانن. پلیس ازش میپرسه که آخرین بار کی رفتی پیتزا فروشی؟ و آنتونیو گفتش که خب همین چند روز پیش با نیتن با هم پیتزا فروشی بودیم. پلیس میگه چی شد که اصلا رفتیم پیتزا فروشی؟ میگه روی زمین یه اسکناس $20 دیدیم و برداشتیمش واسه خودمون، رفتیم با این $20 یه پیتزا واسه خودمون بخریم. اونجایی که آنتونیو اصلا درست حسابی به پلیس جواب نمیداد، خیلی بیمیل بود، حوصله‌اش انگار سر رفته بود، هی تعداد سوالهایی هم که کارآگاه‌ها از آنتونیو میپرسیدن بیشتر و بیشتر میشد. در نهایت پلیس بهش میگه ما میدونیم چه اتفاقی افتاده و نیتن تمام جزئیات و دیتیلز رو برای ما تعریف کرده. بازی در نیار، حالا نوبت توئه که تو هم به ما همه چیز رو بگی. و دیگه اونجا آنتونیو میفهمه که باید حرف بزنه. اونجا بود که شروع میکنه اعتراف کردن و تعریف میکنه که روز دوشنبه، یعنی یه روز قبل از پیدا شدن جسد باربارا، همراه با نیتن رفته بوده خونه باربارا و چه اتفاقایی افتاده. حالا بریم بقیه ماجرا رو براتون از زبون آنتونیو بگم. گفتیم که مادر نیتن رسوندشون دم خونه باربارا و یه چند متری رو با هم دیگه پیاده رفتن پشت بوته‌ها قایم شدن و داشتن به این فکر میکردن که چجوری وارد خونه بارباراشیم. متوجه میشن در گاراژش بازه، یعنی قفل نداره و بکشنش بالا باز میشه. خب پس خیلی راحت میتونستن وارد خونه باربارا بشن. سعی میکنن روی صورتشون کیسه بکشن که به کمک این کیسه پلاستیکی هویتشون رو مخفی نگه دارن، اما میفهمن که نمیشه، کیسه جلوی دیدشون رو میگیره. خب وقتی که اینا در گاراژ رو داده بودن بالا، قطعاً باربارا یک صدایی از داخل گاراژ شنیده بود و اومده بود به سمت گاراژ، اومده بود دیده بود در گاراژ نیمه بازه.
میاد وارد گاراژ میشه و میگه که آنتونیا تویی عزیزم، و با این که این آدم مادر بزرگ توه، توی بزرگ شدن تو استپ بایسته بوده و صدای تو رو میتونه تشخیص بده، آنتونیو بهش یه ذره سرشو کلوف میکنه، بهش میگه که نه، یه حالتی که مثلا انگار ما مهاجمیم، ما غریبه ایم. اما یه چیز دارکی اینجا راجع به آنتونیو وجود داره، اونم اینه که پشتش یه سلاح قایم کرده بود و مسلماً باربارا از این موضوع خبر نداشت. همون موقع نیتن پشت در قایم شده بود و یه ذره پاشو تکون میده، پاش میخوره به یه چیزی، صدایی ایجاد میکنه و باربارا یهو برمیگرده با نیتن چشم تو چشم میشه، اما اصلا ریاکت بدی نشون نمیده، اصلا مشکوک نشده بود که خب حالا نوام و دوستش اومدن توی گاراژ من و حتی خیلی حالت دلسوزی و محبت هم نسبت بهشون داشت. برمیگرده میگه که آنتونیو هوا سرده، چرا اینجایی تو گاراژید، سردتون میشه، یخ میزنید، پاشید بیایید بالا. آنتونیو و نیتن تکون نمیخوردن، دلشون نمیخواست از اون نقششون بیان بیرون، اما خب باربارا هم اصلا نمیتونست باور کنه که نوش نیست دیگه، خب صدای نوشو میشناخت. باربارا از گاراژ میره بیرون، یعنی در حال بیرون رفتن بود، همونطوری که داشت میرفت بیرون به آنتونیا میگه بیایید بالا براتون مثلا یه چیزی درست کنم، بیایید تو هوای گرم بشینید. و در ادامه صحبتش میگه بیا که به مادرت هم زنگ بزنم بگم اینجایی، مادرت خیلی نگرانته، به من زنگ زد گفت از خونه فرار کردی، همه دارن دنبالت میگردن، بیا بریم بهش بگم که پیش منی و نگران نباشه. آنتونیو نمیخواست باربارا این کارو بکنه، دلش نمیخواست زنگ بزنه به مادرش و بگه. برای همون لحظه با اون سلاحی که قایم کرده بود پشتش، اون سلاح چی بود؟ یه تبر بود. زیر سوئتشرتش قایم کرده بود. این تبر رو در میاره و به باربارا حمله میکنه. وقتی که این چیزا رو آنتونیو داشت برای پلیس تعریف میکرد، خیلی تلاش داشت که به نیروی پلیس و کاراگاه‌ها بگه که این قتل از قبل برنامه ریزی شده نبود و یهو توی یک لحظه این اتفاق افتاد، من نمیخواستم این کار رو بکنم. اما با توجه به صحنه جرم و اینکه تو مسلح، یعنی هر دوتون مسلح رفتید، حالا جلوتر بهتون میگم، هر دوتون مسلح رفتید تو خونه این زن، تو خونه باربارا، پلن چیده بودید، نه این قتل برنامه ریزی شده است و هیچ حادثه ای اتفاق نیفتاده. آنتونیو یه تبر همراهش بود. نیتن یه چکش با خودش آورده بود. آنتونیو میگه که من 2 بار با تبر به باربارا ضربه زدم و بعد از 30 ثانیه خیلی حالم بد شد. وقتی وجود خون رو دیدم احساس حالت تهوع کردم و بدو رفتم به سمت دستشویی حموم که یه آبی به صورتم بزنم و یا حالا شاید بخوام بالا بیارم. اما جسد باربارا رو برده بودم برای کالبد شکافی و توی کالبد شکافی نوشته شده بود که باربارا 27 بار ضربه خورده و خب ما میدونیم مدارک کالبد شکافی به ما دروغ نمیگه. این ضربه ها انقدر عمیق بوده، انقدر شدید بوده که باعث به وجود اومدن جراحات و آسیب های شدیدی روی بدن باربارا شده. نیتن توی صحبتاش به پلیس میگه که بعد از چندین بار که من دیدم آنتونیو داره به باربارا ضربه میزنه و همینجور خوشگم زده بود، داشتم نگاهش میکردم، چون اصلا فکر نمیکردم اون پلن بعد ما بزرگم رو میکشیم واقعی باشه، فکر کردم واقعا داره شوخی میکنه آنتونیو. یهو آنتونیو بهم گفتش که چرا وایسادی داری منو نگاه میکنی، کمکم کن نیتن، و من هم مجبور شدم با چکش به باربارا ضربه وارد کنم. اما بارها توی بازجوییش قسم میخوره که من میترسیدم اگر از دستورات آنتونیو سرپیچی میکردم ممکن بود یه بلایی سرم بیاره. بعد از قتل آنتونیو وسایل مختلفی مثل یه سری از زیورالات باربارا رو مثل گردنبند، گوشواره، اینا رو برمی‌داره میدزده. پلن داشت که جسد باربارا رو توی صندوق عقب ماشین باربارا بذارن و ببرن توی یک رودخونه‌ای که همون نزدیک و اطراف بود اونجا رهاش کنن، ولی خب این پلن رو نمیتونن اجرا کنن چون میبینن زورشون خیلی کمتر از اینه که حتی 2 نفری با هم بتونن یک جسد رو جابجا کنن و قدرت و زور کافی رو نداشتن.
حتی تلاش میکنن یه پتو زیر جسد بذارن تا شاید بتونن با پتو جسد رو جابجا کنن، اما این کار هم بیفایده بود و در نهایت از نفس میافتن و جسد رو ول میکنن. فقط تونستن جسد رو تا داخل گاراژ بیارن، روش پتو بکشن و دیگه ما بقیه چیزهایی که براتون توی صحنه جرم تعریف کردن. بعد برمیگردن داخل خونه، 3 بطری سودا برمیدارن، کیف باربارا رو پیدا میکنن، کلیدای ماشین باربارا رو برمیدارن تا اونجا رو ترک کنن. اما باز از اونجایی که اصلا رانندگی بلد نبودن، بعد از یک مقدار رانندگی کردن ماشین رو کنار یک کلیسا پارک میکنن و تصمیم میگیرن برن خونه نیتن. میرسن داخل خونه نیتن و کیف باربارا رو شروع میکنن به گشتن و فکر میکنید چقدر پول توی کیف باربارا بود؟ $155. برای $155 این زن رو به قتل رسونده بودن، چون اون زیورالاتی هم که باربارا انداخته بود هیچ کدومشون طلا و جواهر نبود، ارزش آنچنانی نداشت، فقط جنبه زیبایی داشت. برای $155 رفته بودن خونه این زن، به قتل رسونده بودنش که یک دزدی انجام بدن. فرداش سوار ماشین باربارا میشن، دوباره میرن به یک پیتزا فروشی، بعدش میرن با همون اون $155 توی یک سوپرمارکت خرید میکنن. اون پیتزا فروشیه هم گفتش که $20 رو زمین پیدا کرده بودیم، دروغ میگفت. اینا همه رو با اون 155 تایی که تو کیف باربارا پیدا کرده بودن انجام دادن. و تصاویر آنتونیو و نیتن توی هر دو مکان توسط دوربین ها ضبط شده. حالا از سوپرمارکت چی میخواستن بخرن؟ میخواستن دستکش بخرن تا اثر انگشتشون رو از روی ماشین پاک کنن. معلومه که برای پنهان کردن این جنایت خیلی فکر کرده بودن و واقعا تلاش بی‌نظیری کرده بودن خیر سرشون. توی اعترافا نیتن دوباره به پلیس میگه که آنتونیو منو مجبور کرده بود که چکشو بردارم و باهاش به باربارا ضربه بزنم. خیلی تلاش میکرد که خودش رو بیگناه جلوه بده و بگه که فقط موقع قتل کنار آنتونیو حضور داشته، از ترس جونش از دستورات آنتونیو اطاعت میکرده. اما صحنه جرم، مدارک، شواهد همه این حرفها رو نقض میکنه. این 2 نفر با هم به یک اندازه در انجام این قتل شریک هستن. برگردیم به اتاق بازجویی آنتونیو. بعد از اینکه همه حرفا رو به پلیس ها میزنه، به کارآگاه ها میزنه، یک سوال خیلی عجیبی میپرسه. به اون کارآگاه میگه که چقدر دیگه باید منتظر بمونم؟ چقدر دیگه باید بشینم؟ منظورش این بود که مثلا چقدر دیگه تکلیف من مشخص میشه. و این نشون میده که آنتونیو هنوز متوجه جدیت شرایط و جرمی که مرتکب شده نیست. حتی از پلیس اینو میپرسه که قراره بذارین من برم و یا اینکه خدمات اجتماعی قرار راجع به وضعیت من تصمیم بگیره. آفیسر بهش میگه عزیزم شما امروز قرار نیست هیچ جا بری و فعلا پیش ما هستی. اصلا میدونی به خاطر چه جرمی الان اومدی توی اداره پلیس و داری صحبت میکنی با ما؟ و آنتونیو با یه بیمیلی، با یه حالتی که میگم واقعا انگار حوصله‌ام سر رفته، میگه آره به خاطر قتل. حالا اینو بهتون بگم، ضرباتی که به باربارا وارد کرده بودن یه سریاش به سرش وارد شده بود. این ضربه ها به سر باربارا انقدر شدید و وحشیانه و پر از خشم بود که نیتن با خودش فکر کرده بود قسمت جلویی سر باربارا کاملا از بین رفته و احتمالاً کنده میشه میفته زمین. برای همین این 2 قاتل سعی کرده بودن با کمربند نیتن دور سر باربارا رو ببندن تا جلوی خونریزی رو بگیرن، از خونریزی کم کنن. اما خب خون همه جا پخش شده بود، بیفایده بود این کار. جسد باربارا هم در حالی پیدا شد که با همون کمربند توی کیسه پلاستیکی که دور سرش پیچیده شده بود کشف شد دیگه، اگر خاطرتون باشه. دلیل اون کمربند و کیسه هم همین بود. خانواده آنتونیو گفتن که آنتونیو بعد از یک سانحه‌ای که موقع دوچرخه سواری براش پیش اومده توی دوران بچگیش دچار ضربه مغزی شده و پرسونالیتی و شخصیتش کلاً عوض شده. اما خب در نهایت هر دوی این پسرها رو به عنوان ادالت محاکمه میکنن. عجیب بود برای من، چون واقعا سن این 2 پسر خیلی کمه. اصلا کاری به شدت جنایتشون ندارم
اما تفاوت دادگاهی که برای در واقع بگم دلیل دادگاهی که برای اشخاص بزرگسال و اشخاص زیر سن قانونی وجود داره چیه؟ خب طبیعتاً حکم‌هایی که به اشخاص زیر سن قانونی میدن کمتره. اما موضوع اینه من بارها تو پرونده های جنایی گفتم، برای دوستان جدید میگم، اشخاصی که هنوز به سن 18 19 20 نرسیدن، رشد کافی برای مغزشون اتفاق نیفتاده، مغزشون کامل رشد نکرده و برای همین گاهی اوقات دست به کارهای بسیار پرخطر میزنن، کارهایی که مثل یک شخص بزرگسال با خودشون عواقبش رو نمیسنجن و میزان ریسک پذیریشون خیلی بیشتره. یه مروری هم به گذشته خودمون بکنیم، یادمون میاد دیگه ما همه در دوران نوجوانی کارهای پرخطر انجام دادیم، تصمیمهای احمقانه، گستاخانه، جسورانه زیاد گرفتیم، تصمیمهایی که الان بهشون فکر میکنیم با خودمون میگیم چقدر خر بودم، مثلا چه کاری بود میکردم، یا چه جسارتی داشتم، چه جرأتی داشتم. اینا به خاطر اینه که مغز کامل رشد نکرده و اون جوری که اون قسمتی که خطر توی مغز دینگ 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 زنگ میزنه واسه ما و میگه این کارو نکن، این کار خطرناکه، برای نوجوان‌ها این اتفاق نمیفته. واسه همین باید این اشخاص دادگاه‌های متفاوتی داشته باشن. اما این دو نفر رو در کورت ادالت به عنوان بزرگسال محاکمهشون رو شروع میکنن و این خودش عجیب بود در پروندهشون برای من. اول محاکمه نیتن انجام شد و وکیلاش سعی کردن اونو به عنوان یک نظاره‌گر توی این قتل پرزنت کنن. نیتن توی دادگاهاش میگه که آنتونیو ضربه های اصلی رو وارد میکرد، حتی یه جا سوئتشرتش رو در آورد تا جلوی دست و پاشو نگیره، چون نمیتونست دقیق ضربه وارد کنه به باربارا. اگر که لباسش رو در می آورد راحت تر میتونست ضربه بزنه به باربارا. دختر باربارا یعنی مادر آنتونیو توی دادگاه گفت که اگر مادرم زنده بود دوست نداشت آنتونیو مجازات سفت و سختی بگیره. میدونم که اگر بر اساس این حمله مثلا مادرم جونش رو از دست نداده بود و حالا فقط آسیبی بهش وارد شده بود، میخواست که نوش یعنی آنتونیو این فرصت رو داشته باشه که به آدم بهتری تبدیل شه. تلاش داشت اینجوری یه ذره با مثلا ذهن هیئت منصفه و اینا بازی کنه، بلکه بتونه حکم کمتری برای بچهش بگیره. با این حال آنتونیو در قتل درجه اول، قتل باربارا، گناهکار شناخته میشه و حکمی که بهش میدن حبس ابد با امکان درخواست آزادی مشروط بعد از 36 سال بود. نیتن هم مثل آنتونیو گناهکار شناخته میشه با وجود تمام تلاش‌های خودش، وکلاش که اون مهره اصلی نبود در این قتل. اما خب میگم صحنه جرم واقعا چیز دیگه ای رو به پلیس میگفت. اون هم گناهکار شناخته میشه، به اون هم حبس ابد با امکان درخواست آزادی مشروط بعد از 31 سال رو میدن، 5 سال کمتر از آنتونیو. پرونده امروز خیلی ناراحت کننده بود برای من، شاید به خاطر اینه که خودم خیلی سال مادر بزرگ هامو ندیدم، بغلشون نکردم و تمام خاطراتی که از مادر بزرگ هام دارم، حالا یکی از مادر بزرگ هام که تازه از دنیا رفته، تمام خاطراتی که دارم خاطراتیه که دوران کودکی و نوجوانی، اوایل نوجوانی پیششون بودم و خیلی خاطرات شیرینی بود. تصویری که از مادر بزرگ ها به خصوص ته ذهنم دارم، زنان بسیار مهربون، شیرین، قند و عسل، گوگلی مگولیه که واقعا دلم میخواد فقط بغلشون کنم، بوسشون کنم. و خب این پرونده خیلی برای من دردناک بود، اینکه باربارا تا لحظه آخری که اولین ضربه با تبر بهش وارد شه اعتماد کامل داشت به نوش و اصلا فکر نمی‌کرد که همچین اتفاقی بیفته. داشت دعوتشون میکرد توی خونه که بیاید یه چیزی بخورید، بیاید هوا سرده، و باز از اون ور به فکر مادر آنتونیو بود که مادرت نگرانته، بهش سنگ بزنم بگم پیش منی جات امنه، فکر نکنه تو فرار کردین. گوگلی بازی ها، مهربونی بازی های مادر بزرگا. و واقعا برای چی تو یهو همچین اکتی انجام دادی؟ واقعا چی توی ذهن بعضی از آدم ها حتی در همون زمان نوجوانی میگذره که تو به خاطر مثلا حالا چند تا تیکه جواهر، اصلا حالا میگیم آنتونیو که نمیدونست اون جواهرات ارزش مادی نداره، ولی حتی اگر ارزش مادی هم داشت به خاطر اونا بریم مادر بزرگ خودتو بکشی. خیلی پرونده واقعا دردناکی بود و دوست دارم که
قبل از خداحافظی با شما چند ثانیه راجع به باربارا با هم دیگه صحبت کنیم. باربارا زن بسیار شیرین و مهربونی بود. عاشق نوه‌هاش بود، به خصوص آنتونیو، و بهش خیلی هم اطمینان داشت. معلوم نیست چه چیزی باعث شد که قاتل امروز به خودش جرأت بده تا چنین زن مهربون و بی‌دفاعی رو اینقدر خشن و وحشیانه به قتل برسونه. اما هر چیزی که دلیلش بود پول نبود. باربارا زن بسیار ثروتمندی نبود و آنتونیو هم اینو میدونست. یادش زنده و گرامی. ممنون که با یک پرونده دیگه با من همراه بودید. خیلی دوست دارم نظراتتون رو در رابطه با این پتومت پرونده امروزمون بخونم. میگم برای من خیلی پرونده ناراحت کننده‌ای بود. میام کامنتاتون رو بخونم. اگر که بار اول دارید این ویدیو رو از من میبینید، سبک جنایی رو دوست دارید و هنوز چنل رو سابسکرایب نکردید، هنوز دیر نشده. همیشه خوش اومدید به این چنل. میتونید که همین الان دکمه سابسکرایب رو از زیر همین ویدیو بزنید. به ویدیوهای قبلی هم سر بزنید. تمام محتوای این چنل فقط و فقط جناییه و خیلی خوشحال میشم اگر من رو به دوستانی که به ترو کرایم علاقه دارن معرفی کنید. واقعا ممنونم از تمام حمایتاتون، به خصوص دوستان قدیمی، دوستانی که از 1.5 سال پیش با من همراهن. مواظب خودتون باشید. به زودی با یک پرونده جنایی دیگه میام سراغتون.